درود خدمت همه فارسی زبانان و زبان آموزان گرامی. خوش اومدید به کانال خودتون، کانال لنگویج پنز. با درس هفدهم از کتاب چهارم 4000 لغات ضروری زبان انگلیسی ویرایش دوم در خدمت شما هستم. امیدوارم که درس‌های قبل رو خیلی خوب یاد گرفته باشید، لغاتش و متنش براتون جذاب بوده باشه. فراموش نکنید کانال خودتون سابسکرایب کنید، حمایت کنید از کانال خودتون و نظرات، انتقادات و پیشنهاداتتون رو هم برام کامنت کنید. به روی چشم برای بهبود کیفیت ویدیوها و کیفیت کانال 100% اجرا میکنم. با آرزوی بهترینا و آرزوی موفقیت برای تک تک شما عزیزان میریم که درس هفدهم را شروع کنیم. Bankrupt. If someone is bankrupt, then they are unable to pay their debts. صفت هست به معنی ورشکسته. The store had few customers and soon went bankrupt. فروشگاه تعداد کمی مشتری داشت و خیلی زود ورشکسته شد. Conform. To conform to rules or laws is to obey them. فعل هست به معنی مطابقت و سازگاری داشتن یا اطاعت و پیروی کردن. The new student had to conform to the school's dress code. دانش آموز جدید باید از آیین‌نامه مربوط به لباس مدرسه پیروی می‌کرد. Employ. To employ someone means to give work to them. فعل هست به معنی استخدام کردن، به خدمت گرفتن. The bookstore employed 2 full-time clerks. مغازه کتاب فروشی 2 منشی تمام وقت استخدام کرد. Expel. To expel someone means to force them to leave a place. فعل هست به معنی اخراج کردن، بیرون کردن. Since he would not follow the rules, the principal had to expel the student. چون آن دانش آموز از قوانین پیروی نمی‌کرد، مدیر مجبور شد او را از مدرسه بیرون کند، اخراج کند. Extension. An extension is a part added to something to give it more time or space. اسم هست به معنی توسعه، گسترش. My parents decided to add an extension to our house for the new baby. پدر و مادرم تصمیم گرفتند به خاطر نوزاد جدید قسمتی را به خانه جدیدمان اضافه کنند یا خانه جدیدمان را گسترش بدن، توسعه بدن. Forthcoming. If something is forthcoming, then it is about to happen in the future. صفت هست به معنی آینده، آتی. Some economists predicted that the forthcoming world economy would be severe. اقتصاددانها پیش بینی کردند که اقتصاد آینده جهانی وخیم خواهد شد. Furnish. To furnish means to put furniture in a house or room. فعل هست به معنی مبله کردن. Most homes are furnished with tables, chairs, and beds. اکثر خانه‌ها با میزها و صندلی‌ها و تخت خواب‌ها مبله شده‌اند. Hygiene. Hygiene is the conditions or methods needed for health and cleanliness. اسم هست به معنی بهداشت، پاکیزگی. People who brush their teeth at least twice a day are practicing good hygiene. افرادی که دندانهایشان را حداقل 2 بار در روز مسواک میزنند، پاکیزگی یا بهداشت را به خوبی رعایت میکنند. Hygienic. If something is hygienic, then it is clean and unlikely to cause disease. صفت هست به معنی تمیز و پاکیزه، مربوط به بهداشت، بهداشتی. My sister works very hard to keep her entire home as hygienic as possible. خواهرم خیلی سخت کار میکند تا تمام خانه‌اش را تا حد امکان بهداشتی نگه دارد یا تمیز و پاکیزه نگه دارد. Landlord. A landlord is a man who rents property to a person. اسم هست به معنی صاحب خانه، مالک. The landlord collected everyone's rent money on the first day of every month. صاحب خانه پول اجاره هر کس را در اولین روز ماه جمع‌آوری می‌کرد. Lease. To lease means to rent property, usually an apartment or land. فعل هست معنی اجاره کردن، اجاره دادن. When the family first leased the apartment, the rent was very low. هنگامی که آن خانواده نخست این آپارتمان را اجاره کردند، مبلغ اجاره بسیار پایین بود. Mandatory. If something is mandatory, then it is required by law. صفت هست معنی اجباری، ضروری، واجب.
It's mandatory that everyone be at least 16 to drive a car in the US. برای هر فرد اجباری است که برای رانندگی در ایالات متحده حداقل 16 سال داشته باشد. Mend. To mend something means to fix it when it is broken or damaged. فعل هست به معنی تعمیر کردن، رفو کردن، وصله کردن. Mother mended the rip in my pants with a piece of cloth. مادر پارگی شلوار مرا با تکه‌ای پارچه وصله کرد. Mortgage. A mortgage is a loan for property, especially a home or a business. اسم هست به معنی وام، رهن، وام مسکن. When they bought their new home, the married couple had to sign a mortgage. هنگامی که آن زوج خانه جدیدشان را خریدند، باید سند وام خود را امضا می‌کردند. Personnel. Personnel are employees in a business. اسم هست به معنی کارکنان، پرسنل. When business increased, we had to hire more personnel. هنگامی که تجارت افزایش یافت، ما مجبور شدیم کارکنان بیشتری استخدام کنیم. Plumbing. Plumbing is the system of pipes used in a home to supply water. اسم هست به معنی لوله کشی. When the plumbing stopped working, no one was allowed to use the toilets. هنگامی که سیستم لوله کشی خراب شد، هیچ کس اجازه نداشت که از توالت استفاده کند. Quote. A quote is what someone has said, including saying how much a piece of work will cost. اسم هست معنی نقل قول. His writing was full of quotes from Shakespeare. نوشته او مملو از نقل قول‌هایی از شکسپیر بود. Tenant. A tenant is a person who rents property from a landlord. اسم هست معنی مستاجر، اجاره نشین. The new tenants moved into the house across the street. مستاجرهای جدید به خانه آن طرف خیابان اسباب کشی کردند. Utility. A utility is a business that supplies services, such as water or electricity. اسم هست معنی خدمات رفاهی، خدمات عمومی. If you don't pay the utilities, you may have your electricity turned off. اگر پول خدمات شهری را پرداخت نکنی، ممکن است برق تو قطع شود. Whereby. Whereby means by which or through which. قید هست به معنی که از آن طریق که به موجب آن. The mayor had a new bridge built, whereby the citizens could cross the river. آن شهر پل جدیدی را ساخت که از طریق آن شهروندان می توانستند از روی رودخانه رد شوند. زبان آموزان گرامی و فارسی زبانان گل، این هم از 20 لغت درس هفدهم. امیدوارم که خیلی خوب یاد گرفته باشید. به سراغ متن این درس میریم و از این 20 لغت داخل متنش استفاده میکنیم تا بهتر بیشتر براتون جا بیفته. The resourceful landlord. صاحب خانه با تدبیر. A kind landlord was afraid that he would lose his apartment building. He needed to make some mandatory repairs to the old building, or his tenants would have to leave by the end of the month. صاحب خانه مهربان می‌ترسید که مجتمع آپارتمانی خود را از دست بدهد. او باید مقداری تعمیرات اجباری بر روی ساختمان قدیمیش انجام میداد، وگرنه مستاجرهایش باید تا آخر ماه آنجا را ترک می‌کردند. Without tenants to lease the rooms, the landlord would be unable to pay his mortgage. بدون مستاجرهایی که اتاق‌ها را اجاره می‌کردند، صاحب خانه نمی‌توانست وام خود را پرداخت کند. He'd be bankrupt, and the bank would take his building. He got quotes for the repairs, but he didn't have the money whereby he could employ the personnel needed to make them. او ورشکست می‌شد و بانک ساختمان را تصرف می‌کرد. او برای تعمیرات برآورد هزینه کرد، اما پولی نداشت که از طریق آن بتواند کارگران لازم برای تعمیرات خانه را استخدام کند. It would seem like he did not want to conform to the city's codes before the forthcoming inspection. He had requested an extension, but it was denied by the city. به نظر می رسید او نمیخواست قبل از بازرسی زودرس آینده از آیین‌نامه شهری پیروی کند. او درخواست یک قسمت الحاقی را داده بود، ولی شهرداری آن را رد کرده بود.
He held a meeting with his tenants and explained the unfortunate situation. If the building does not meet the appropriate standards for safety and hygiene, he said, the city will expel everyone. او با مستاجرانش جلسه‌ای تشکیل داد و موقعیت نامساعد را توضیح داد و گفت اگر ساختمان استانداردهای مناسب و ایمنی و بهداشت را نداشته باشد، شهرداری همه را اخراج خواهد کرد. The tenants were all sad for the kind old man. Maybe we can help, said the hairdresser who lived on the first floor. The other tenants agreed. همه مستاجرها برای پیرمرد مهربان ناراحت شدند. آرایشگری که در طبقه اول زندگی می‌کرد گفت شاید ما بتوانیم کمک کنیم. دیگر مستاجرها با او موافقت کردند. One tenant had worked for the city's utilities. He knew a lot about plumbing, so that's how he helped. Another tenant was a carpenter. He mended the holes in the floor and walls. یک مستاجر برای خدمات شهری شهرداری کار کرده بود و چیزهای زیادی در مورد لوله کشی می‌دانست. بنابراین از آن طریق کمک کرد. مستاجر دیگر نجار بود. او شکاف‌های روی زمین و دیوارها را تعمیر کرد. Others cleaned the building from top to bottom so that it was more hygienic. They even furnished some of the apartments with new beds, dressers, and chairs. دیگران ساختمان را از بالا تا پایین تمیز کردند تا بیشتر بهداشتی شود. آنها حتی بعضی از آپارتمان‌ها را با تخت‌ها، کمدها و صندلی‌های نو مبله کردند. When they were done, all of the people went into their apartment and the landlord went home to rest. هنگامی که کارشان تمام شد، همه آنها متفرق شدند و صاحب خانه به خانه اش رفت تا استراحت کند. When the deadline of the inspection arrived, the apartment building was hygienic and safe. The landlord couldn't believe it. هنگامی که ضرب الاجل بازرس فرا رسید، مجتمع آپارتمانی بهداشتی و ایمن شده بود. صاحب خانه نمیتوانست آن را باور کند. His old building now looked like one of the nicest buildings in town. The building passed its inspection, and the landlord and the tenants had a big party. ساختمان قدیمیش حالا مثل یکی از مدرن‌ترین ساختمان‌های شهر شده بود. ساختمان بازرسی را پشت سر گذاشت و صاحب خانه و مستاجرین مهمانی بزرگی گرفتند. Thank you all so much, the landlord said during the party. I could never have done it by myself, but by working together, we now all have a beautiful place to live. صاحب خانه در مهمانی گفت از همه شما بسیار متشکرم. من هرگز نمیتوانستم به تنهایی آن را انجام بدهم. اما با همکاری یکدیگر اکنون همگی ما مکانی زیبا برای زندگی داریم. زبان آموزان و فارسی زبانان گرامی، اینم از درس 17. امیدوارم که خیلی خوب یاد گرفته باشید. لغاتش و متنش براتون مفید بوده باشه. فراموش نکنید کانال خودتون رو سابسکرایب کنید، حمایت کنید از کانال خودتون و نظرات، انتقادات و پیشنهاداتتون رو هم برام کامنت کنید. از تک تک کامنت های شما و از تک تک حمایت های شما تشکر میکنم. تا درس بعدی و درس 18 از این کتاب شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.